وقتی به افسانه ها نگاه میکنیم همیشه داستان هایی هست که بیشتر از بقیه به دل آدم میشینه. یکی از اون داستان ها قصه کاوه آهنگره. مردی که از دل مردم برخاست و قیامی علیه ضحاک، یکی از مخوفترین پادشاهان تاریخ، رهبری کرد. اما اون چطور تونست دل مردم رو با خودش همراه کنه و به عنوان نماد مبارزه و عدالت در تاریخ ما موندگار بشه؟ من رامتین هستم و اینجا کانال داستان‌های جهان هست، جایی که از رازهای جهان از باستان تا الان رو میشنوید. امروز میخوایم به سراغ این اسطوره ایرانی بریم و ببینیم واقعا داستان کاوه آهنگر چی بوده و چه تأثیر روی مردم ایران و حتی دنیای امروز گذاشته. اما یه لحظه صبر کنید. این فقط یه قصه ساده نیست. کاوه نماد مقاومت در برابر ظلم و بیداد بوده. شاید اونقدر که حتی بعضیا فکر میکنن داستانش از واقعیت هم فراتر رفته و به یک افسانه تبدیل شده. توی این ویدیو از ریشه های این داستان میگیم تا اونجا که به واقعیت تاریخی نزدیک بشیم و بفهمیم چه چیزهایی حقیقت داره و چه چیزهایی فقط زاده تخیلاته. پس تا آخر ویدیو با من همراه باش، چون قراره پرده از اسراری برداریم که شاید هیچ وقت نشنیده باشیم. داستان کاوه آهنگر یکی از جذاب‌ترین و شناخته شده ترین داستان‌های شاهنامه فردوسیه که حتما خیلی‌ها از شنیدن یا خوندنش لذت میبرن. خیلی‌ها معتقدن شاهنامه واقعا اتفاق افتاده و فردوسی به اسنادی پنهان از تاریخ و سلسله‌های باستان دست پیدا کرده بود که آثار خیلی از گفته‌هاشو میشه توی واقعیت هم دید. همیشه افسانه ها و داستان ها یه ریشه هایی توی تاریخ دارن، یا بهتره بگیم داستان های تاریخی وقتی تحریف میشن افسانه میشن. شاهنامه با 2 سلسله پیشدادیان و کیانیان شروع میشه و کیومرث اولین پادشاه این داستان هاست. توی شاهنامه کیومرث رو به عنوان اولین پادشاه بشریت میشناسن و سلسله‌ای که شروع کرد بهش میگن پیشدادیان. توی اوستای زرتشتیان هم کیومرث به معنی آورنده قانون اومده. تو اوستای شهرداد هم نوشته شده که کیومرث اولین پادشاه ایران بوده. اوستا اسم پادشاه ها رو به ترتیب آورده، ولی این سلسله ها رو تو هیچ جای تاریخ ثبت نکردن. اینو گفتم که بدونید، با این دید نگاه کنید که شاید این داستان ها ریشه‌ای تو واقعیت داشته باشن. حالا از بین داستان های مثل رستم و سهراب، بیژن و منیژه، آرش کمانگیر، زال و رودابه و خیلی داستان های دیگه تو این ویدیو میخوام براتون داستان کاوه آهنگر و ضحاک رو تعریف کنم. این داستان فقط یه قصه قشنگ نیست، بلکه پیام‌های عمیقی در خودش داره که هنوزم میتونه برای ما آموزنده باشه. قیام کاوه آهنگر قیامی از دل مردم بود. مردی که از پایین‌ترین طبقات اجتماعی برخاست و تونست با کمک مردم ظلم ضحاک رو از بین ببره. اما بریم یه نگاه دقیق‌تر بندازیم به این ماجرا. ضحاک شاهی بود که در داستان‌ها به عنوان نماد شر و تباهی شناخته میشه. کسی که به خاطر قدرت طلبی و جاه طلبی دست به هر جنایتی میزنه. اهریمن ضحاک رو فریب میده که پدر خودش مرداس رو بکشه و به پادشاهی برسه. اما این فقط آغاز ماجراست. اهریمن به شکل‌های مختلف به ضحاک نزدیک میشه و با فریب‌هاش ضحاک رو به تسلیم کامل خودش در میاره. اهریمن دشمن انسان‌ها بود و با ضحاک قول و قراری گذاشت که گفت من تو رو پادشاه 7 عالم میکنم به شرطی که تو هم هر کاری که من بگم انجام بدی.
ماجراش طولانیه که اگر دوست داشتید توی کامنت ها بنویسید تا توی یک ویدیو دیگه کامل بهش بپردازیم. خلاصه اهریمن به ضحاک مارهایی میده که روی دوشش رشد میکنن. این مارها به طور دائم در حال بزرگ شدنن و برای سیر شدنشون هر روز باید مغز 2 جوان رو بخورن. شاید شما هم شنیدین که این مارها از بوسه اهریمن روی شونه های ضحاک به وجود اومدن و تنها راه آروم کردنشون خوراندن مغز جوانای بیگناه بود. این تصویر وحشتناک به نوعی نماد ظلم و ستمیه که بر مردم اون دوران میشد. جایی که هیچ کس امنیت نداشت و ضحاک برای حفظ قدرت خودش از هیچ کاری دریغ نمی‌کرد. درست وسط این آشوب کاوه وارد میشه، آهنگری که از دل مردم ستم‌دیده برمیخیزه. کاوه نماد مردمیه که دیگه از این همه ظلم و ستم خسته شده بودن. اون 17 تا از 18 پسرش رو به دست ضحاک از دست میده و وقتی آخرین پسرش رو هم برای قربانی کردن میبرن بالاخره قیام میکنه. کاوه برخلاف بسیاری از قهرمانان شاهنامه نه شاهزاده است و نه دارای نسب شاهی، یعنی کسی رو تو دور و بر شاه نداشته. اون یه آهنگر ساده است اما صدای اعتراضش چنان قوی و تاثیرگذاره که تونسته مردم رو هم همراه خودش کنه. در یکی از صحنه‌های معروف شاهنامه کاوه وارد دربار ضحاک میشه و درخواست میکنه پسرش رو آزاد کنن. ضحاک هم که از روی ترس از آینده خودش میخواد نظر مردم رو جلب کنه پسر کاوه رو آزاد میکنه، اما بعد از آزاد شدن پسرش ضحاک از کاوه میخواد نامه‌ای رو امضا کنه که نشون بده ضحاک دادگر و عادل بوده، اما کاوه با شجاعت اون نامه رو پاره میکنه و از دربار بیرون میره. بعد از اینکه کاوه با شجاعت نامه ضحاک رو پاره میکنه و از دربار خارج میشه، پیشبند چرمی خودش رو به سر نیزه میزنه و اون رو به عنوان پرچم قیامش بلند میکنه. اینجاست که درفش کاویان به وجود میاد، پرچمی که بعداً در طول تاریخ به عنوان نماد ملی ایرانیان شناخته میشه. البته این پرچم به ویژه در دوران ساسانیان و به خصوص در جنگ‌ها و مناسبت‌های مهم استفاده می‌شده. درفش کاویان معمولاً به رنگ زرد یا طلایی با نقش و نگارهای خاصی توصیف میشه و روی اون تصاویری از موجودات افسانه‌ای یا نوشته‌های خاص وجود داره. این پرچم در فرهنگ ایرانی به عنوان یک نماد ملی و هویتی شناخته میشه. کاوه بعد از بلند کردن درفش قیام به دنبال فریدون، جوانی که ضحاک خواب دیده بود به دست اون نابود میشه میره. فریدون در دل کوه‌ها و در کنار مادری شجاع به نام فرانک بزرگ میشه. اون پسر آبتین، یکی از پادشاهان پیشدادیه و وقتی از ماجرای ظلم ضحاک و قیام کاوه آگاه میشه، تصمیم میگیره که به کاوه بپیونده و به این حکومت جهنمی پایان بده. پیشدادیان یکی از سلسله‌های افسانه‌ای در تاریخ اسطوره‌ای ایرانه که در شاهنامه فردوسی ذکر شده. این سلسله شامل پادشاهانیه که به عنوان نیاکان و بنیانگذاران تمدن ایرانی شناخته میشن و ویژگی‌هایی چون شجاعت، عدالت و خرد دارند. اما فریدون با کمک کاوه و مردم به قصر ضحاک حمله میکنه و بعد از یک نبرد سخت ضحاک رو به اسارت میگیره. اما این پایان داستان نیست. طبق دستور سروش، یکی از ایزدان باستانی ایرانیان که به عنوان فرشته‌ای از جانب خدا شناخته میشه، فریدون نباید ضحاک رو بکشه، چون اگر این کار رو بکنه موجودات اهریمنی جهان رو فرا میگیرن. به همین دلیل ضحاک رو در کوه دماوند به بند میکشه تا همیشه در اونجا زندونی بمونه. حالا که به اینجا رسیدیم باید بگیم که کاوه آهنگر چطور به نمادی از آزادی و عدالت تبدیل شد.
داستان کاوه آهنگر نشون میده که مردم عادی هم میتونن در برابر ظلم بایستن و اگر همبستگی داشته باشن حتی قدرت‌های بزرگ رو به زانو در میارن. این درس بزرگیه که از این داستان میگیریم. اینکه حتی در سخت‌ترین شرایط هم نباید امید رو از دست داد و باید برای عدالت جنگید. اما بیایم یه نگاه دیگه هم به این داستان بندازیم. خیلی از محققان معتقدن که شخصیت کاوه آهنگر ممکنه واقعیت تاریخی نداشته باشه و بعدها به این داستان اضافه شده باشه. این افراد میگن که کاوه بیشتر به دوره ساسانیان تعلق داره و اصلا در اوستا و متن‌های پهلوی ازش نامی برده نشده. حتی مرداد بهار، اسطوره‌شناس بزرگ هم باور داره که کاوه در اصل یک شخصیت عیاری بوده که بعدها به این داستان اضافه شده. عیاران در تاریخ ایران گروه‌هایی از مردم بودند که در برابر ظلم و ستم می‌ایستند و به نوعی از پیشوران و کشاورزان در برابر اشراف و حاکمان دفاع می‌کردند. این نظریه میگه که داستان کاوه از دل همین قصه‌های عیاری بیرون اومده. اما آیا کاوه یک شخصیت واقعیه؟ همیشه این سوال هست که آیا شخصیت‌های مثل کاوه آهنگر واقعا وجود داشتند یا فقط داستان‌هایی هستند که به خاطر فرهنگ‌سازی ساخته شدند؟ خیلی‌ها میگن که شاید کاوه یک قهرمان واقعی بوده که در زمان خودش علیه ظلم و ستم قیام کرده. ولی از اون طرف مدارک تاریخی زیادی نداریم که این حرف رو ثابت کنه. حتی اگر کاوه آهنگر یک شخصیت واقعی نباشه، تأثیرش در فرهنگ و ادبیات ما خیلی زیاده. اون نماد مبارزه و ایستادگی در برابر ظلم و بی‌عدالتیه. داستانش به خیلی انگیزه میده که برای تغییر و اصلاح در جامعهشون تلاش کنن. داستان کاوه و ضحاک واقعا یکی از زیباترین و عمیق‌ترین داستان‌ها توی شاهنامه است. این داستان نشون میده که مردم عادی چطور میتونن با همبستگی و اتحادشون در برابر ظلم بایستن و سرنوشت خودشون رو عوض کنن. اگر از داستان کاوه آهنگر و ضحاک لذت بردین، حتما نظرتون رو با ما به اشتراک بگذارید و بگید چه جنبه‌هایی از این داستان براتون جالب بود. البته داستان خود ضحاک دارای پیچیدگی‌های زیادیه که اگر دوست داشتین حتما برای ما کامنت بذارید تا در مورد اون به طور کامل صحبت کنیم. بازنشر این ویدیو هم به ما کمک میکنه تا بیشتر در مورد داستان‌های قهرمانانه مثل کاوه و ضحاک صحبت کنیم.